هورشری صحبت کنم بیا یاده کردیم من هورشری صحبت کنم ما تخته یا آره جونده جان؟ اما الان یه بومشومی از بنر هونه یه کردی بی این چهون بیا پیچ من که چک کن این ماله کشت سر دونات همه دوناته تو دلت خشن دوست دارم دونات خشن من شکلات روش میشتم که خشن همونه شکلات روش میکوبه بادگیر خشه مشید از مانی؟ نه مشید هم داره کلید میکروم نافتو یاد نیمده مرمونه گوندی اوزون اینه که خش داره گوشی باشه واسه عکس خوش گوشی تو چکار عکس خوشم گیری اون گوشی خوشم که چه گوشی ما دیگه اون تکیده چه ماله تو چه تو به نفسی چه همون یه فیلم که کورش هستران نکرده کورش هستران نکه هکه تو اینه که کورش هستران نکرده یه گیر گوشی من سالم دارم آورتو همیشه شواسش زمین چیزه هیچی آرزو پوز شیما هیچی نبوزن تو یک اسمی چه آورتو کنی اما گوشی من اینا سیم برگ این سیم در برگ تلویزیون اینا خیلی دست میشه بشوری نیست دیگه تیشش کرد بعد ترک مرک اینه دو روز دارم یک دیگه یکیشش کسی اگه ای بوده شد بچون دیگه خود رفت یکی هم همین بیزی که اون یه قبل فوت محمد حتی همون دارم تو این از زمین خود دیگه ولی سراخ اگر تو زده خش چنده حتی حالا فکر کنم 80-70 تومنه من حتی 30 تومن من گرفته مترون ده مترو خوبش نتر کنی همون بازی نو برم برو انا باری جره
اکو دوسته میخونه کامل کوکوش دوسته این خونه بیپویم هم پایین کن ها میخونه که مرده من تو بدید